اگه بخوایم قهوه واقعی و درست تو خونه بخوریم احتیاج به لوازمی داریم. از مهمترین اونها آسیاب قهوه است. امروز هم قراره نکات رو راجع به خرید و انتخاب آسیاب قهوه برای خونه. وقتتون بخیر. من صابر فتایی هستم. اینجا هوملی باره. ازتون میخوام که پیج اینستاگرام ما رو دنبال بکنید و در یوتیوب اگه هنوز سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله بغلش هم فشار بدید. خب آسیاب‌های قهوه برای خونه میشه گفت دو دستن: آسیاب‌های بلید و بر. آسیاب‌های بلید که معمولا برقیش برای خونه استفاده میشه عموما به این فرم هستن. یه محفظه این بالا داره که دون قهوه داخلش ریخته میشه و با چرخش این تیغا در واقع آسیاب میکنن. البته اشکالات بسیار زیادی رو این آسیاب ها دارن، از جمله اینکه کنترل روی درجه آسیاب قهوه نداریم. همونطور که میدونید برای تهیه انواع قهوه به درجات مختلفی از آسیاب احتیاج داریم. نکته بعدی اینه که همونطور که میبینید آسیاب یک دست رو ما نمیدن و باید بگم که برای تمامی روش‌های دم‌آوری و عصاره‌گیری قهوه یک دست بودن درجه آسیاب بسیار مهمه. مشکل بعدی که این آسیاب‌ها دارن اینه که دون قهوه تا انتها داخل این محفظه‌ها میمونه و مثل آسیاب‌های بر نیستش که بعد از آسیاب خارج بشه و گرمایی که از چرخش تیغه به وجود میاد و جذب میکنه و میتونه روی طعم و بوی قهوه تاثیر زیادی بذاره. مشکل بعدی که این آسیاب‌ها دارن قیمتشونه. همین امروز که این ویدیو داره ضبط میشه 25 آبان 99 توی دیجیکالا حدود 850 تا 1 تومن همین مدل بوش قیمتشه و با توجه به اینکه کارآمد نیست برای تهیه قهوه خب ارزش خرید نداره. در مورد آسیاب‌های بر صرف نظر از فرم تیغه‌ها که بلاک، فلت و کونیکال هستن یا جنسشون که از سرامیک و استیله، باید بگم که دو دسته اصلیش یعنی برقی و دستی مکانیزم عملکردشون یکیه و همونطور که میبینید آسیاب قهوه یک دستی رو میدن. در مورد آسیاب‌های دستی به دلیل پورتبل بودنشون میتونید حتی توی کمپ یا هر جای خواستید ازش استفاده بکنید. البته سرعت خیلی پایین تری دارن نسبت به برقی ها و دقت مدل های بالاتر برقی معمولا بیشتر از معمول آسیاب های دستی. حالا کدوم از اینا میتونه مناسب تر باشه؟ این برمیگرده به هزینه‌ای که میخواید بکنید و نوع قهوه‌ای که میخواید تهیه بکنید. اگر هم مثل من دوگانه سوز باشید یا افرادی که بخوان چند نوع قهوه رو تهیه بکنن ممکنه که به هر دو نوع احتیاج پیدا بکنن. جفت این مدل ها یعنی دستی و برقی میتونه برای انواع قهوه های دمی مثل کیمکس، فرنچ پرس که از محبوب ترین قهوه های داخل خونه هستن مناسب باشه. همینطور قهوه موکاپا. در مورد قهوه ترک باید بگم که هر آسیابی نمیتونه مناسب باشه به دلیل اینکه بسیار درجه ریزی هست و باید به نرمی در واقع آرد برسه و خب هر آسیابی این توانایی رو نداره و در واقع میشه گفت که بیشتر آسیاب‌های برقی بر که قهوه ترک میتونن بزنن به صورت صنعتی هستند. در مورد دستی ها هم باید بگم که تقریبا 50% میتونن نزدیک به درجه آسیاب ترک بدن و اونایی که مخصوص قهوه ترک هستن قیمت بالایی دارن که البته پیشنهاد نمی‌کنم به خوردن قهوه ترک چرا که ایراداتی داره، از جمله اینکه اون تفاله و آسیاب قهوه‌ای که داخل فنجون هستش ممکنه که رفلاکس معده بیاره و البته در آینده ایرادات قهوه ترک رو بیشتر بررسی می‌کنیم. در مورد قهوه اسپرسو بهتون پیشنهاد میکنم که از آسیاب برقی مدل بالا استفاده بکنید و از فروشگاه‌های تخصصی تر تهیه بکنید. همونطور که میدونید اسپرسوسازهای خونگی همراه گرایندراشون داخل فروشگاه لوازم خونگی معمولا فروخته میشن و به خاطر اینکه ممکنه فروشنده های این صرف
اطلاعات کمتری داشته باشن نسبت به قهوه، خب ممکنه راهنمایی درستی نکنن و بگن که آسیاب مناسب اسپرسوه، حتی ممکنه رو بسته‌بندیش زده باشه که برای اسپرسو مناسبه، یا حتی رو درجات آسیاب چاپ شده باشه که اسپرسو میتونه بزنه و این درجه مخصوص اسپرسو. اما باید بگم که اینطور نیست. به صرف اینکه دون قهوه رو آسیاب میکنه و یک عصاره بیجونی که اصطلاحاً آن داره میگیریم، خب این اسپرسو استانداردی نمیتونه باشه و تو 99% مواقع بهتون قول میدم که از آسیاب دستی ساده میتونید خیلی نتیجه بهتری رو برای اسپرسو نسبت به اون آسیاب‌های برقی ارزون قیمت بگیرید. الان آسیابی که برای اسپرسو میتونه مناسب باشه باید قیمتی بالاتر از حداقل 3-4 میلیون داشته باشه. نکته دیگه که در مورد اهمیت گرایندر برای اسپرسو میتونم خدمتتون بگم اینه که فرض بکنید یه دستگاه اسپرسو ساز $300 اینجا داریم، یه دستگاه اسپرسو ساز $3-4 هزار اینور داریم و بخوایم از جفتشون با استفاده از یه گرایندر و یه روش عصاره گیری بکنیم و اون اسپرسوها رو اگر بلایند تست بکنید، تشخیص تفاوت بینشون بسیار بسیار سخته و در بعضی از مواقع میشه گفت غیر ممکنه. همین اهمیت گرایندر رو برای اسپرسو میرسونه. در آخر اگر سوالی موند یا راهنمایی بیشتری خواستید توی کامنت ها ازم بپرسید، خوشحال میشم که بتونم راهنماییتون بکنم. این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و ممنون از اینکه وقت گذاشتید.